اشعار ابو عبدالله رودکی. هر باد که از سوی بخارا به من آید، زو بوی گل و مشک نسیمی سمن آید. بر هر زن و هر مرد کجا بروزد آن باد، گوییم مگر آن باد همه از ختن آید. نه نه زی ختن باد چنین خوش نوزد هیچ، کان باد همه از بر معشوق من آید. ای ترکی کمر بسته چنانم ز فراقت، گویند قبای تو مرا پیرهن آید. هر شب نگرانم به یمن تا تو برآیی، زیرا که سهیلی و سهیل از یمن آید. کوشم که بپوشم صنما نام تو از خلق، تا نام تو کم در دهن انجمن آید. بر هر که سخن گویم اگر خواهم و گر نی، اول سخنم نام تو اندر دهن آید.